برکو درستش کنی چقدر فرق کنه آب گلو نه خیلی گندمه دیگه ما آجی سکو منی سطلی بکن یا هنو اسید فولیکی زنن زی خرابه برات میگو ندار آجی پمنی خیلی همام ها ویدیو بکنه ماست توش داریم اگر به نظرت خوبه که یا خودم یه کار کردمش بچه ساده آجی سر ساده نی کله چون خبر دوش بگیره نه دریش هم که بود ریشه میگونم را چه بابا داخلش نکن چرا؟ درستش کن سقاطیش کن درست آه سالت سفید می‌بینی یک ورم یا او بخم سر آب سرش سنگین نبود چیز کن چرا اندره چی خواهی؟ تشدیدی خواه باز بعد بودم ایشه ما فقط دوزن بخرم نفع علکش کنی؟ بدی علک وای علک کنم علک یه جا علک چیه؟ همین آبی منو سیمی علک تو مسیم مو بی ادر علک و علک یه بده رو دیولا دخترم رای بشا سرتاشون کن بشون نکنی حالا بدی بگیره اینا یادتونه خب اینا سرتا کن تا آشون بیاد بشوری آشون بده میگم دست بده خب بابا تو بده نداره؟ زنگ بزن خدا بهتر تازه هم است خدا بهتر نه حالون بده جمعیت بعد یا قره به نام ما بدبخت بیفته دوباره بیست رو بیا بیست رو عوام نپره تای چند سال چطور نفرم؟ کی ما؟ باش معلومی کیه او ماه برداشت بیمه زیده نه میره من داره بیمه خود داره بیمه بیمه ریزه چه کنه بسه یعنی نه بیمه شمه یا سیمه ده بیمه اشتباه کرده توی برده خاطر نگاه دست من ذهن ما آجی زمسی که
تو رنگ بیاد با عقب کشید. عمو چه عقد دست رضای گوش شانسی میدم. به تشت اونو میچیم بیاری شما هم برک بزنید چه بیاد تشنه بکنیم تشوشم این تو تش نیست. حرفم گوش ندی. میگم کمک کن اما اون کمک انجام بده. ذرت ها رو پوست بگیر و کمک کن. گوشی به تابیوت بده دقیقا چی کاره یه بار من زنده چی کاره کن اینو زنگیز بر من گوشی ترند سیمو بگیر سیمو گرفته فقط 300 تومن خاله مریم حساب اما فاطمه من چش کرد بلش کرده خونه میگیره دست زیاد امروز هم یکی از شلوغ‌ترین روزهای کاریم بود. خدا را شکر مشتری هم خوب سفارش دادن و سبدهای خرید رو آماده کردم. مونده بسته‌بندی نهایی که بذارم توی کارتون. روزایی که ثبت سفارش را بالا باشه درست سنگین سخته چون ذره ذره باید بسته بندی بشن ولی من خوشحال میشم چون هم پول بهتری میاد دستم همین که یخچالم سبکتر میشه. یه هم سیبرکو جمع نونه آقا بخور رستا چی برداشتی؟ برای بابات نون برداشتی؟ ای بابا کی رو بیاره اوسی چه خیلی رو بیارم و اینم از سفارش‌های مشتریام که امشب یا فردا صبح باید تحویل سرویس روستا بدیم که میبرن شهرستان. اونجا تحویل اداره پست شهرستان میدن و از اونجا ارسال میشه به کل کشور. یخچال هم لواشک موجود کردیم، آلبالو و خیلی از محصولاتشون رو هم که فروختیم. این کارتونا رو همین الان باید انتقال بدم به نایلون های بزرگ که راحت باشه برای جابجاییشون. امیدوارم که از ویدیوی امروز هم لذت برده باشین. وقتتون بخیر، در پناه خدا.
خب کارتون ها رو گذاشتیم توی نایلون ها منتظر سرویس که بیاد تحویل بگیره. کارگاه هم تمیز و مرتب.